عاشق این دسر میشی از بس که خوشمزه است. با اکوکوک همراه شو. یه بسته ژله موز و 2 پیمانه آب جوش رو با هم مخلوط کنید. کف ظرف مورد نظر رو چرب کنید. نصف ژله رو بریزید و توی یخچال بذارید. وقتی نیم بند شد، یه لایه موز روش بچینید. مابقی ژله رو بریزید و مجدداً داخل یخچال بذارید تا نیم بند بشه. سه پیمانه شیر، یه پیمانه شکر، سه قاشق غذاخوری پودر ژلاتین، 3 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت، 2 عدد زرده تخم مرغ، 1 دست کنید و روی حرارت ببرید تا غلیظ بشه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. 1 پاکت خامه صبحانه و نصف قاشق چایخوری وانیل هم اضافه کنید. حرارت رو خاموش کنید و اجازه بدید مواد خنک بشه. نصف پیمانه گردوی خرد شده، نصف پیمانه بیسکویت پتیپور خرد شده، مقداری شکلات چیپسی کاکائویی و 1 عدد موز خرد شده بریزید و 1 دست کنید. مواد رو روی ژله نیم بند بریزید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. و داخل یخچال 2 ساعت زمان بدید. به راحتی با دست دیواره ها رو آزاد کنید و قالب رو برگردونید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. مطمئنم از درست کردن این دسر دلبر اصلاً پشیمون نمیشید. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید، پس قطعاً دیدن این ویدیو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.